درود و مهر، امیدوارم حالتون خوب باشه. من پرستش هستم و قراره توی این آموزش بهتون بافت این کیف خیلی خوشگل رو یاد بدم. بافتش خیلی راحت و آسونه، خصوصا اگر که مبتدی هستین. تا آخر این ویدیو همراه من باشید. سایز این کیف 26 در 17 سانتی متر هستش. برای شروع یه سری متریال احتیاج داریم که اینجا من بهتون معرفی میکنم. من از مکرمه 4.5 سوزنه استفاده میکنم. رنگ کرم. برای بافت این کیف حدوداً 400 گرم مکرمه احتیاج داریم. از قلاب شماره 5 برای بافت کیف استفاده میکنم. من از حلقه های آسان باسره استفاده میکنم که اینجا من 2 تا حلقه دارم و هر کدومش 3.5 سانت هستش. من از قفل کیف مثلثی سایز 5 سانتی متری استفاده می کنم. برای شروع یه مقدار از نخ رو باز می کنم. قلاب رو میندازم روی نخ کوچیکتر، نخ بلندتر از روی نخ کوچیکتر عبور میدم و یک حلقه ایجاد میشه و شروع می کنم به بافت 27 تا زنجیره. بعد از اینکه 27 تا زنجیرم رو بافتم، زنجیرهامو میچرخونم و اولین حلقه‌ای که میبینم رو نمیبافم و از حلقه دوم قلاب رو وارد میکنم نخ میگیرم و نخ بلندتر رو میندازم روی دهانه قلاب و 2 تا نخ رو با هم دیگه جمع میکنم. تمام حلقه ها رو باید پایه کوتاه یا گندمی ببافیم. من این کار رو تا انتهای رج انجام میدم و توی این رج ما باید 26 تا گندمی یا پایه کوتاه داشته باشیم. بافتم رو تکمیل کردم. همونطور که اینجا میبینید من 26 تا پای کوتاه یا گندمی دارم. یک دونه زنجیره میزنم، بافتم رو میچرخونم، اولین زنجیره رو صرف نظر میکنم و از زنجیره دوم قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم و پایه کوتاه میبافم. تمام زنجیره ها رو تا انتها ما باید پایه کوتاه یا گندمی ببافیم.
بافت من تکمیل شد. من تو این رج 26 تا پای کوتاه یا گندمی دارم. به انتهای رج رسیدم. یک دونه زنجیره میزنم. بافت رو برمیگردونم و مثل همیشه زنجیره اول رو رها میکنم و از زنجیره دوم شروع میکنم به بافت. نکته ای که اینجا داره اینه که لبه های بالایی زنجیره ها رو ما باید بگیریم. یعنی لبه زنجیره اول و لبه زنجیره دوم. من قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم و داخل هر کدومش رو یک دونه پایه کوتاه میبافم. من این کار تا انتها انجام میدم و توی این رج هم ما 26 تا پای کوتاه یا گندمی داریم. بافتم تکمیل شد. برای چرخش این رج یک دونه زنجیره میزنم، بافتم رو میچرخونم و مثل همیشه زنجیره اول رو رها میکنم، از زنجیره دوم لبه بالاییش و اون زنجیره که پایین هستش لبه بالاییش رو میگیرم و داخل هر کدومو یک دونه گندمی میزنم. خب دوستان، من بافت این کارم رو تکمیل میکنم. کل رجی که ما باید ببافیم 38 تا هستش. تکمیل شده این بافت رو من بهتون نشون میدم. من بافتم رو تکمیل کردم. همینطور که میبینید من 38 تا ردیف بافتم. اگر که خواسته باشین کیفتون بزرگتر بشه میتونید تعداد ردیفاتون رو بیشتر کنید. اندازه کار من حدوداً 43 سانتی متر هستش. بعد از اینکه نخ‌ها رو پنهان کردم یک سری مارکر اینجا گذاشتم که برای تقسیم بندی کیف من هستش. از قسمت اولی که من بافتم رو شروع کردم میشمارم تا برسم به قسمتی که 15 تا ردیف شمرده باشم. 15مین ردیف رو من مارکر میزنم، هم قسمت پایین و هم قسمت بالا رو. حتما از این مارکرها استفاده کنید تا کارتون اشتباه بافته نشه. بعد از اون برای قسمت دوم من 14 تا ردیف میشمارم و 14می رو من مارکر میزنم، هم قسمت پایین هم قسمت بالا.
برای کنارهای کیف حتما باید دیواره ببافیم. حدوداً 100 سانتی متر یا 1 متر نخو اضافه میذاریم و شروع میکنیم به بافت 6 تا زنجیره. بافت کنارهای کیف یا دیواره های کیف دقیقاً مثل بافت بدنی کیف میمونه که من اینجا بهتون آموزش میدم. من 6 تا زنجیرم رو بافتم. برای شروع زنجیره ها رو میچرخونم. از حلقه های پشتی شروع میکنم به بافتن. اولین حلقه رو رها میکنم و دقیقاً مثل بافت بدن کیف از حلقه دوم نخ میگیرم و من اینجا تا انتهای کار باید 5 تا پای کوتاه یا گندمی ببافم. بافتم تکمیل شد. یک دونه زنجیره میزنم، بافتم و برمیگردونم، از زنجیره دوم قلاب رو وارد میکنم و شروع میکنم داخل هر کدوم از زنجیره ها رو یک دونه پای کوتاه یا گندمی میبافم. من بافتم رو تکمیل میکنم تا جایی که 11 تا رج بافته باشم. من بافتم تکمیل شد. دقیقاً یکی دیگه هم مثل قسمت اول من بافتم و اینجا 2 تا دیواره دارم. 11 تا رج بافتم. برای این کار 11 تا رج کافیه. اگر که بخوام دیواره ها یا کناره های کارم رو اندازه براتون بزنم، حدوداً هر کدوم 14 سانتی متر هستش. برای دوخت دیواره های کیفم من از سوزن پلاستیکی استفاده کردم. نخو از داخل سوزن پلاستیکی عبور میدم. کاری که ما باید اینجا انجام بدیم، باید دیواره های کیفمون رو بین 2 تا مارکر قرار بدیم و شروع بکنیم همه رو بدوختن. دوختش خیلی مهمه. اگر که اشتباه ببافید یا جابجا ببافین، بافت این قسمت نامرتب میشه و باعث میشه کناره های کیفتون یا به سمت داخل جمع بشه یا به سمت بیرون. پس حتما دقت کنید که ببینید من از کجا سوزن رو وارد میکنم و ابتدا و انتهای کار من کجا هستش.
بافت قسمت اولم تموم شد. کامل همه رو بافتم تا جایی که به مارکر رسیدم. به شکل توی ویدیو قسمت بالاتر رو به قسمت پایینتر میذارم و به این شکل تمام زنجیره ها رو تا انتها میدوزم. قسمت سوم هم مثل قسمت اول لبه بالایی رو روی لبه پایینی من قرار میدم و تا انتها همشون رو میدوزم. بافت قسمت دیواره دوم هم دقیقاً مثل قسمت اول هستش و 3 تا قسمت رو من به لبه بالایی بدنه اتصال میدم. خب دوستان، بافت کنارهای کیف کاملا تموم شد. خیلی مهمه که بافت کنارهای کیف حتما تمیز و مرتب باشه، چون باعث میشه که بافت شما یک دست و یکسان دیده بشه. حتما به تمیزی این قسمت دقت کنید. برای قسمت آخر من باید قفل کیفم رو اتصال بدم که اونجا من اینو انجامش میدم.
قسمت آخر من میخوام برای کیفم دسته بذارم. برای این کار حدوداً 20 سانتی متر از نخو اضافه میذارم و شروع میکنم به بافت 5 تا زنجیره. اگر که خواسته باشین دستتون پهن‌تر باشه میتونین تعداد زنجیراتون رو بیشتر کنید.
دوستان هنرمندم، کیف ما تا اینجا تموم میشه. امیدوارم بافتش رو دوست داشته باشین. خوشحال میشم که نظرتون رو در مورد آموزش به من بگید. مرسی که تا انتهای ویدیو همراه من بودید.